و پیش قراول امت اسلامی حضرت امام خامنه ای با نوشیدن شهد گوارای شهادت در ماه مبارک رمضان به ملکوت اعلی پیوست. شورای عالی امنیت ملی در این زمینه بیانیه‌ای به این شرح صادر کرده است. بسم الله الرحمن الرحیم. روح بلند پیشوای ملت بزرگ ایران و آزادی خواهان جهان و امت اسلامی، حضرت امام خامنه ای قدس الله نفسه الزکیه به ملکوت اعلی پیوست و به آرزوی دیرینه خیش رسید و به تأسی از جد بزرگوارش امام علی صلوات الله علیه و سلامه علیهما در ماه مبارک رمضان با سر دادن ندای آسمانی فست و به رب الکعبه به ساحت مقدس الهی واصل گردید و شهد گوارای شهادت را در این ماه مبارک نوش نمود. امروز ملت نستوه ایران و امت اسلامی و آزادی خواهان جهان به جهت حملات شریرانه آمریکای جنایتکار و صهیونیست های نابکار داغدارند، اما دشمنان صفاک و دوزخیان ستمکار بین المللی بدانند بیدار دلان جهان راه خود را یافته اند و این شهادت ها هرچند برای ملت ما و ملل اسلامی گران باشد، اما آنان را مقاومتر و مصممتر می‌گرداند و بی تردید شهادت آن شخصیت عظیم الشأن آغازگر خیزشی عظیم در مبارزه با ستمگران عالم خواهد بود. و سلام علیه یوم ولد و یوم یموت و یوم یبعث حیا. شورای عالی امنیت ملی.